در میانه تاریک‌ترین روزهای تاریخ، زمانی که جنگ جهانی دوم قاره اروپا را در آتش و خاکستر فرو برده بود و یهودیان بی‌پناه قربانی بی‌رحم‌ترین جنایات قرن 20 شده بودند، ایران، کشوری در قلب خاورمیانه، سرزمینی با مردمانی با فرهنگ، مهمان نواز و دلنرم، دروازیر نجات شد برای هزاران انسان آواره. بین سالهای 1320 تا 1324 خورشیدی، وقتی ارتش سرخ از شمال و نیروهای بریتانیا از جنوب وارد کشور ایران شدند، موجی از پناهجویان لهستانی از جمله هزاران یهودی از راه قفقاز به خاک ایران رسیدند. در شرایطی که خود مردم ایران هم با سختی‌های جنگ و قحطی دست و پنجه نرم کردند، درهای خانه‌ها گشوده شد، نان از سفره‌ها کم و تقسیم شد و مهر و انسانیت از مرزهای دیر و نژاد عبور کرد. در تهران نیروهای امدادی داوطلبانه به مردم کمک می‌کردند. در مشهد مردم عاده سهم و غذای خود را با پناهندگان قسمت می‌کردند. در انزلی اولین قایق‌ها نه با تفنگ که با لبخند آغوش ایرانیان مواجه شدند. اصفهان شهر کودکان لقب گرفت. بیش از 1000 کودک یهودی که از دلهره و آوادگی به مرز جنون رسیده بودند، در آنجا آرامش، آموزش و حتی دوباره کودکی را تجربه کردند. مدرسه، بازی، خنده، چیزهایی که در سرزمین‌های مادریشان از آنها دزدیده بودند. بخش کمتر گفته شده از تاریخ ایران است، اما باید از آن با افتخار یاد کرد، زیرا در زمانی که بسیاری از ملت‌ها بی تفاوت عبور می‌کردند، ایرانیان با همه محدودیت‌های آن دوران انسان بودن را انتخاب کردند. امروز بسیاری از آن کودکانی که در ایران نجات یافتند در کشورهای مختلف جهان زندگی می‌کنند، اما هنوز با عشق و احترام از ایران یاد می‌کنند. سرزمینی در روزهای سیاه آن دوران چراغ کوچکی از امید برایشان روشن کرد. فکر می‌کنید اگر جنگ جهانی دوم باز هم تکرار می‌شد، ما ایرانی‌ها باز هم همون رفتار را داشتیم؟ ما را از نظرات خودتون توی کامنت‌ها با خبر کنید.